bonsoir et bienvenue dans une autre vidéo avec moi, Mariam Rafi. J'espère que tout va bien. Bon, سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. در این ویدیو قراره راجع به جملاتی که با فعل فعل به معنای انجام دادن میتونیم داشته باشیم صحبت میکنیم. این ویدیو از ابتدا یعنی از سطح A1 به درد شما میخوره. حالا اگه فکر میکنی قسمتی از اصطلاحاتی و یا جملاتی که با فعل میتونیم بسازیم الان به کارت نمیاد، در طول ویدیو میتونی اون قسمت ها رو زیاد سخت نگیری و از اونها بگذری، ولی این ویدیو از سطح A1 توصیه میشه. خب اگه تازه با این کانال آشنا شدی و فکر میکنی محتوای این کانال برات مفیده، موثر، بهت خدمت میکنه، حتما سابسکرایب بکن و زنگوله کنارش هم بزن تا هیچ کدوم از ویدیوهایی که منتشر میشه در این کانال ها از دست ندی. پس بریم ببینیم فعل فعل به معنی انجام دادن باهاش چه کارهایی میشه کرد. Vous savez bien comment conjuguer ce verbe. حتما میدونید که چجوری این verbe رو conjuguer کنیم. faire به معنای انجام دادن. Je fais avec S. Tu fais avec S. Il fait, elle fait avec T. Nous faisons avec ONS. Vous faites. F-A-I-T-E-S. F-A-I-T-E-S. Vous faites. Ils font. F-O-N-T. Elles, pluriel, font. یک سری فعل های پرکاربرد که در ابتدا به دردتون میخوره رو من کنژوگزونش رو توی این کانالی که آخر ویدیو براتون لینکش رو میذارم اونجا در اختیارتون قرار میدم، از جمله فعل فعل پرکاربرد و بیسیک فعل. خب بریم ببینیم ما با فعل فعل چه همه جمله میتونیم بسازیم و چقدر میتونه کمکمون بکنه تا بیشتر حرف بزنیم. Par exemple, faire la cuisine. Faire la cuisine. Moi, je fais la cuisine. Lui aussi, il fait la cuisine. آشپزی کردن. Faire des courses. Vous faites des courses tous les jours. Faire des courses, ça veut dire خرید کردن. مایحتاج خونه. Faire des courses. Faire du shopping یعنی لباس، شلوار، کفش خریدن. شوپینگ کردن. Faire du shopping. Attention aux articles. Faire du shopping. Faire du shopping. Du shopping که ما یه اسم یک دونه در نظر گرفتیم و مسکولن. این کلمه از انگلیسی اومده. Faire des courses سش تلفظ میشه. Ça veut dire خرید کردن، خرید وسایل خونه، یعنی مایحتاج خونه. Faire la lessive. Faire la lessive. Faire la lessive لباس شستن که قبلا این شکلی شسته میشد. کسایی که تو خوابگاه هم زندگی میکنن میدونن که باید comment il faut faire la lessive. D'accord? Faire la lessive لباس شستن. Faire la lessive. lessive. lessive یعنی باید لباس و پارچه‌شو با هم بکشی lessive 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 تا اون لباس شسته بشه. خب این برای اینکه بیشتر تو ذهنمون یکی از راه‌های یادگیری لغات اینه که تو ذهنتون یه سمبولیزهش بکنید. مثلا faire la lessive لباس ها رو البته رو اگه لا در نظر بگیریم faire la lessive la lessive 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 ça veut dire لباس شستن. Faire le lit. Quand vous vous réveillez, vous faites le lit. Faire le lit, ça veut dire روی تخت رو مرتب کردن. Et toi, tu fais le lit. اوکی. ورب بعدی با faire جمله بعدی، عبارت بعدی faire le ménage. Faire le ménage. ménage یعنی house chores. faire le ménage یعنی کارهای خونه رو انجام دادن. جارو، گردگیری. faire le ménage. سنگولی است و مسکولن. مفرد و مذکر. faire le ménage.
faire la vaisselle, sel, sel, vaisselle, vaisselle. Faire la vaisselle, ça veut dire ظرف شدن. qui va faire la vaisselle؟ کی قرار ظرفا رو بشوره؟ ce soir، امشب qui va faire la vaisselle؟ کی قرار ظرفا رو بشوره؟ faire ses valises. valize ça veut dire baggage، یعنی چمدونا رو، ساک‌ها رو بستن. یعنی توی فرانسه به جای بستن از انجام دادن استفاده میکنن. faire ses valises. ses valises چمدونا، اسبابا. faire ses valises چمدونا رو بستن. faire ses valises. valise avec S. faire attention. faire attention. faire attention یعنی pay attention. توجه کنی. میخوام بگم حواست باشه. حواست تو. fais attention. توجه کنید، حواستون باشه. faites attention. oui, faites attention. faites. اول شخص دوم شخص جمع با ضمیر شما، حواست باشه برای فعل فر که به گروه سوم تعلق داره میشه faites. شما انجام بده. faites attention. faites attention. چون گروه سوم هست با چیه؟ با اس. faites attention. عکاسی کردن یه اکتیویته هست، یه فعالیته. faire de la photo. tu aimes faire de la photo? tu aimes؟ تو دوست داری faire de la photo؟ عکاسی رو دوست داری؟ il aime faire de la couture. il aime faire de la couture. یعنی خیاطی کردن دوست داره. il fait de la couture. il fait de la couture. حواست باشه او هست. faire de la danse اینم یه اکتیویته هست که میتونی وقتی که بیکار هستی مثل faire de la couture، faire de la photo انجام بدی. رقصیدن. faire de la danse فمیننه. faire de la danse. حالا دوله ها به خاطر اینکه این سری اختیکل های پختیتیو هستن، فقط تو ذهنتون داشته باشید اینا اختیکل های پختیتیو هستن. faire de la danse. faire du jardinage باغبونی کردن. پس اکتیویته هایی که ما میتونیم انجام بدیم چی میتونه باشه؟ faire de la photo، faire de la couture، faire de la danse، faire du jardinage. le week-end, moi j'aime faire du jardinage et ma mère elle fait de la couture. مادرم خیاطی میکنه. elle fait de la couture. et toi, qu'est-ce que tu fais quand tu es libre? qu'est-ce que tu fais quand وقتی که تو لیبر هستی، فری هستی، آزاد هستی، وقتت بازه. qu'est-ce que tu fais quand tu es libre? خب غیر از faire de la danse، faire du jardinage ممکنه کارهای زیر رو انجام بدی. faire du vélo. faire du vélo. je fais du vélo. et toi, tu fais du vélo. دوچرخه سواری میکنی؟ et lui اون آقای اون پسره il fait de la gymnastique. il fait de la gymnastique. ژیمناستیک اسم فمیننه با اختیک پختیتیف میاد. اگه نمیدونی اختیک پختیتیف چی هست توی کتاب A1 خونده میشه. توی یونیته، توی بخش اگه کتاب ادیتو باشه توی بخش سوم توی یونیته 3 faire de la gymnastique به این میگن اختیک پختیتیف. حالا من باز هم لینک توضیح این اختیکل و دوله و یا دو رو براتون میذارم. ولی الان به قسمت گرامرش گفتن وقتی میخوای بگی دوچرخه سواری میگی faire du vélo، faire de la gymnastique. کنجوگه کن با خودت، بگو je fais de la gymnastique، tu fais de la gymnastique، il fait de la gymnastique. ادامش. تو به مطالعه علاقه مندی، مطالعه میکنی. je fais de la lecture. vous faites de la lecture. تو هم مطالعه میکنی. فعلش لیغ هست. توجه کنید. لکتور اینجا به معنای سخنرانی نیست، به معنای عمل مطالعه کردن. مطالعه کردن. faire de la lecture. tu fais de la lecture. faire de la luge. سورتمه سواری. توی کانادا، توی کبک ممکنه یکی از اکتیویتی های زمستانی این باشه.
faire de la luge. En hiver, در زمستان, on fait de la luge à Montréal. Montréal. در مونترال ما سورف سواری میکنیم. Faire de la randonnée. Faire de la, بازم دو فمینن راندونه. Faire de la randonnée. Randonnée. Faire de la randonnée یعنی گردش رفتن. البته یه حالت ورزشی داره. یعنی اینکه توی کوه و دمن میری و یه حالت طبیعت گردی داره. Faire de la randonnée. Faire de la randonnée. Faire de la randonnée. Randonnée. ممکنه ورزش بکنی به عنوان اکتیویته فعالیت. Faire de la natation. Natation. Faire de la randonnée féminin. Faire de la natation féminin. خب بذار اینو جا بذارین. بیا این. Faire de la plongée. اگه کسی دایوینگ یا comment on dit شیرجه زدن غواصی رو تمرین میکنه و انجام میده وقتی که وقتش آزاده میگن il fait de la plongée. Il fait de la plongée. Vous faites de la plongée, toi, vous faites de la plongée, vous faites de la plongée, vous, شما غواصی میکنین. خب وقتی که حرکات شکم میری کور میری توی فرانسه میشه abdos. Faire des abdos. Tous les jours, elle fait des abdos. هر روز حرکات شکم میره. Faire des abdos, pluriel. Faire du sport, article sport, مسکولنه. بنابراین میگیم faire du sport. sport یک کلمه مسکولن هست. توجه کن. ورزش کردن در حالت ژنرال. خب حالا بپریم به این یکی که ازش گذاشتیم. Faire la planche. همون پلنک خودمون. حرکت ورزشی پلنک. نمیدونم چرا اینو نوشتم. گفتم شاید به دردتون بخوره. پلنک توی فرانسه میشه پلانش. همونیه که دستاتو میذاری زمین و نوک پاهات و باید صاف مثل یه خطکش باشی. به این میگن پلانش. faire la planche. faire la planche. دیگه دو لا پلانش نمیگن. faire la planche. faire la planche. اگر ورزش میکنی یکم حرکت انجام میدی میگی faire des exercices. اگه میخوای بگی تمرین ریاضی انجام میدم باید یک اطلاعاتی بهش اضافه کنی. وگرنه من فکر میکنم یه سری حرکات ورزشی انجام میدی. Faire des exercices. Tous les jours, ma grand-mère, elle fait des exercices. Elle fait des exercices. Tous les jours, ma grand-mère fait des exercices. هر روز مادر بزرگم یه ذره حرکت و نرمش انجام میده. Mais lui, ma cousine, دختر خالم, ma cousine, elle fait des exercices de physique. Ma cousine, دختر خالم, elle fait des exercices de physique, de chimie, de maths. Faire du bateau, bateau, قایق سواری کردن. Faire du bateau. Faire du bateau. وقتی از یک کسی میخواد خودتون معرفی کنی میتونید بگی من این کارا رو انجام میدم یا من دوست دارم. J'aime faire du bateau et je fais du karaté. مثلا من کاراته انجام میدم. Je fais du karaté. Le karaté. Je fais du karaté. Je fais du sport et bien ورزش انجام میدم. Je fais du karaté. همه اینا خیلی کاربرد داره. وقتی ازتون میخوان چه فعالیتی میکنی وقتی آزاد هستی میتونی اینا رو به کار ببری. Faire du roller. Faire du roller یعنی اسکیت بازی کردن. roller blade. Faire du roller. بازم participe masculin. Faire du roller. Faire du roller. Faire du rugby. Faire du ski. Faire du ski. این همه مسکولنه. یعنی دو با ل ترکیب شده du roller. Du rugby. Du ski. تیر و کمان. کسی تیر و کمان کار میکنه میگن faire du tir à l'arc. Je fais du tir à l'arc. Tir à l'arc. Tir à l'arc. Arc همون قوس هست. Tir à l'arc. Tir à l'arc. Tir à l'arc. Faire du tir à l'arc. Faire du yoga. Faire du yoga, c'est essentiel dans la vie, pour moi en fait. Faire du yoga. Yoga masculin.
faire une promenade یعنی مثلا بری توی خیابون، توی پارک یک دوری بزنی، پیاده روی کنی. faire une promenade. Cet après-midi, après le travail, je vais faire une promenade avec ma tante. این بعد از ظهر من میرم یه پیاده روی بکنم، یه دوری بذارم avec ma tante. اینو برام می‌نویسی، این جمله رو تکرار میکنم. Cet après-midi, این بعد از ظهر، je fais une promenade. Je fais une promenade. البته اینجا میتونستیم بگیم je fais de la promenade چون promenade فمیننه. اون هم نوشتم برای اینکه بدونی، اگه اونم دیدی درسته. faire de la promenade. promenade اینجا یه اسمه. دولا و promenade کلمه فمیننه. Cet après-midi, je fais de la promenade avec ma tante. با عمه و با خالم قراره که promenade کنیم dans le parc. اینو برام بنویس ببینم درست می‌نویسی. دیکتت چطوره؟ اگه بخوای راجع به موسیقی صحبت کنی، بخوای بگی من این سازو میزنم، اگه گیتار باشه میشه فمینن، اگه ویولون باشه، پیانو باشه میشه مسکولن. با فر البته. faire de la guitare باز هم با دو. faire de la guitare. faire du piano. faire du violon. faire de la guitare. faire du piano. faire du violon. faire de la harpe. harpe یه ساز فرانسویه. مثل چنگ بیمونه. faire de la harpe. faire de la flûte. flûte. faire de la flûte. Ah oui, quand je suis libre, je fais de la flûte. Je fais de la flûte. Ou elle fait du piano. Elle fait du violon. این ویدیو مگر اینکه تیکه به تیکه پاس کنی و بعد یادداشت کنی، ولی یه بار دیدنش واقعا کفایت نمیکنه. مگر اینکه یه بار برای دفعه اول بشنوی، حافظه ابتداییت کار کنه و بعد بیای و یادداشت برداری و کاتگوریزه کنی و بعد شروع کنی به صرف کردن همراه اگزامپل دادن، مثال دادن. بقیهش دیگه کاریه که زمانیه که خودتون باید بذارید. عجله نکنید، همه ورب‌ها رو نخواهید حفظ، همه اصطلاح‌ها رو، اونایی که بیشتر به کارت میاد. این هفته اینا قرار توش استفاده کنید، توی تکلیفت، توی وکابولرت، توی صحبت کردن، توی هر چیزی. و هفته بعد یه سری دیگهش اضافه میکنید، در حالی که قبلی هم داری تکرار میکنی تا فراموش نشه. سنگ بزرگ علامت نظر داره. خب میخوای بگی من میخوام ریسرچ، میخوام یه سری ریسرچ انجام بدم برای تحقیقم، برای تزم. faire de la recherche. faire de la recherche. بهم بگو ریسرچ چیه؟ یک اسم فمینان، یعنی مؤنث. کسی که بیزینس میکنه، تجارت میکنه، میتونی بگی il fait des affaires یا il fait du commerce. des affaires du commerce. faire des affaires, faire du commerce. دوست پیدا کردن. se faire des amis. se faire des amis یعنی برای خودت دوست پیدا کن. je me fais des amis. tu te fais des amis. il se fait des amis. vous faites des amis. میبینی فعلش دو قسمت است، دو ضمیر است. faire des bêtises یعنی کار احمقانه انجام دادن. pluriel. ah mais ne fais pas des bêtises. ne fais pas de bêtises. البته ne faites pas de bêtises. par exemple mon frère برادرم همیشه کار احمقانه انجام میده. mon frère il fait des bêtises. il fait des bêtises. il fait des bêtises. تیز بهش میخندی، کاری که احمقانه است. bêtises. faire des blagues یعنی شوخی کردن. ah mais non je ne suis pas sérieuse je fais des blagues. جدی نیستم، شوخی کردم. je ne suis pas sérieuse je fais des blagues. سر به سرت میذارم. je fais des blagues. pluriel blague. blague. وقتی میگم blague قراره تو بخندی یا قراره که مورد یا یک کس دیگه بخنده. faire des blagues. blague همون جوک هست انگلیسی. خب مجبوری یه جایی بگی رفتی سینما و مجبوری صف ببندی. faire la queue.
Q-U-E-U-E, faire la queue. Il faut faire la queue madame. allez madame s'il vous plaît. باید صف ببندی خانم. خب اگه خسته شدی یه لحظه پاس کن برو بیا هیچی نمیشه. ولی نخوای که سنبل کنی. خب میخوای بگی من با یه کسی آشنا شدم امروز. با فعل میتونی بگی. دو تا حالت داره. یک کدوم انتخاب کن. Faire la connaissance de quelqu'un. Je fais la connaissance d'un collègue aujourd'hui. Je fais la connaissance d'un collègue. Ou je fais connaissance avec un collègue. دو تایی رو میتونی بگی. Faire la connaissance de, préposition de quelqu'un. Et faire connaissance avec quelqu'un. وقتی avec رو میاری دیگه connaissance préposition نمیخواد. Faire connaissance avec quelqu'un. Je suis très heureux de faire la connaissance, de vous faire la connaissance. ببین خیلی خوشحالم که با شما آشنا شدم. Je suis très heureuse de خوشحالم de vous این کلکنه میاد اینجا de vous faire la connaissance. با تو آشنا شدم. Je suis très heureuse de میشه te ضمیر de te faire la connaissance. Faire la connaissance. Je suis très heureuse. Je m'en féminin de te faire la connaissance. Je suis très heureuse de vous faire la connaissance. خب سعی کردم تو این ویدیو هر چی که با فقه هست بهتون بگم. ولی اگه فکر میکنی که قسمت هایی خیلی به کارت نمیاد سخت نگیر. قراره توی هر مرحله چند تایی که به کار میاد رو استفاده کنی. مغز ما کامپیوتر نیست همه رو بریزیم توش و بخوایم استفاده کنیم. بنابراین باید به خودمون فرصت بدیم در جایگاه مناسبش انتخابش کنیم و به کارش ببریم. وقتی میخوای با یکی مصالحه کنی کنار بیای میگی faire des compromis. Faire des compromis. On va faire des compromis. Faire des économies pluriel یعنی سیف کردن، پس انداز کردن. تلاش کن، تلاش کردن. Faire des efforts. Faites تلاش کن. Faites des efforts. Faites des efforts. بچه به دنیا آوردن. Faire des enfants. با faire میتونی بگی. با فعل دیگه هم داره ها بچه ها اینا. نه همشون ولی بعضیشون فعل دیگه هم دارن. ولی با فعل میتونی این همه معنی رو این همه جمله رو بسازی. Faire des efforts. effort انگلیسی. Faire des enfants avec S. Faire des erreurs یعنی اشتباه کردن. j'ai fait des efforts des erreurs. اشتباه کردم. یا میخوای بگی اشتباه کردم. J'ai fait une erreur. Une erreur. Faire des études, تحصیلات کردن در دانشگاه. Je fais des études en littérature française. Je fais des études en littérature française. Je fais des études. Je fais des études à l'université Tabriz. Je fais des études à l'université Téhéran. Faire des études. Faire des excuses. بهانه آوردن. Faire des excuses. Il fait toujours des excuses. بهانه ها آوردن. ادا در آوردن، قیافه در آوردن کردن. Faire des grimaces. Faire des grimaces. مثلا میخوای بگی quand j'étais petite je faisais des grimaces. وقتی بچه بودم همش ادا اصول در میارم. Faire des grimaces. اضافه کار کردن بازم با فر میگی. Faire des heures supplémentaires avec S. ساعتهای اضافی. Faire des heures supplémentaires. C'est pas facile de faire des heures. Heures یعنی ساعتهای اضافی. supplémentaires. بچه میبینید چه همه چیز میشه گفت با فعل فر. اما بچه ها لازمه که بازم تکرار میکنم چند تا رو انتخاب کنی و حواست باشه پرپوزیشن درست به کار ببری. میخوای بگی داوطلبانه کار کردن. Faire du bénévolat. Faire du bénévolat. Faire du bien. یعنی it makes feel good.
ça fait du bien. سا میذاری اولش ça fait du bien. به هم بگو چی کار کنم؟ بگم خیلی کیف میده چای گرم خوردن وقتی هوا سرده. خیلی حال میده، خیلی کیف میده چای گرم خوردن وقتی که هوا سرده. اینطوری شروع میکنیم با faire du bien. ça fait du bien de چی؟ چای گرم خوردن وقتی هوا سرده. نوشیدن هم میشه boire. ça fait du bien de بعد infinitif بکن. faire du bon travail یعنی کار درست انجام دادن. مثلا میخوایم میگیم good job میگیم bon travail. حالا فعلش این میشه faire du bon travail. بازم پختیتیف du travail مسکولنه. سر صدا کردن faire du bruit. ne fais pas de bruit. s'il te plaît ne fais pas de bruit. ne fais pas de bruit. ne fais pas de bruit. شانتاژ کردن faire du chantage. به کسی اذیت کردن، آسیب زدن faire du mal به کسی à quelqu'un. faire du mal à quelqu'un. je lui fais du mal. من اون آسیب رسوندم. من نمیخواستم به تو آسیب برسونم. je ne veux pas. نمیخوام. je ne veux pas te faire du mal. je ne veux pas te faire de mal. je ne veux pas. je ne veux pas. faire du mal. malم یعنی بد دیگه. یعنی du mal à quelqu'un. با faire. faire le ménage. faire du ménage. گفتیم کارهای خونه، تمیز کردن، مرتب کردن. و آخرین چیزی که میخوام بخونیم faire du souci. نگران بودن. میخوام بگیم نگران نباش. ne fais pas de souci. نگران نباشید. ne faites pas de. du تبدیل میشه به دو. الان البته اصل گرامری که ما داریم اینجا درس میدیم مربوط به فعله. پس الان تمرکز میکنیم روی فعل. ne fais pas de souci. ne faites شما ne faites pas de souci. دور دنیا گشتن. faire le tour du monde. faire le tour du monde. j'aime faire le tour du monde. et faire des valises. برای اینکه faire le tour du monde کنی، دور دنیا رو بزنی، حواست باشه تور اینجا مسکولنه. اشتباه فمینن نگی ها. faire le tour du monde. دور دنیا. باید اول faire des valises بکنی. اول از همه چمدوناتو ببندی. faire des valises. خب این قسمت رو میگم برای کسایی که هنوز دلشون میخواد یه چیزایی یادداشت کنن و به موقعش به کار برن. اگه فکر میکنی که دیگه برات کافیه میتونی همینجای ویدیو پاس کنی و بری با همونایی که یاد گرفتی جمله بسازی. اما اگه میخوای یه کوچولو توی دفترچت بیشتر یادداشت کنی و بتونی توی پروداکسیون اکریتت، توی نوشتارت، توی پروداکسیون آقلت استفاده کنی، میتونی از این صفحه هم استفاده کنی. اگه کسی پزشکی میخونه یا میخوای بگی اون پزشکی میخونه، میتونی بگی faire médecine. elle fait médecine. و یه جمله خیلی عالی وقتی میخوای بگیم بریم رستوران، بریم سینما، به جای اینکه بگی اله میتونی از فعل se faire استفاده کنی. on se fait un resto, on se fait un cinéma. یعنی برای خودمون درست کنیم، یعنی بریم. میدونی خیلی محاوره‌ایه. se faire un restaurant, se faire un cinéma. on se fait un restaurant, on se fait un cinéma. tu es d'accord؟ موافقی؟ faire la cuisine. خیلی مهمه آشپزی کردن. faire une fête. میخوای یه جشنی رو ارگانایز کنی، میگی از فعل faire استفاده کن. faire une fête. pour la séance, pour la semaine prochaine, je vais, من قصد دارم, je vais ou je fais une fête. je fais une fête. je fais une fête. faire une liste. برای اینکه یک فت، یه مهمانی، یه پارتی ترتیب بدی باید دیگه لیست
بسازی، یک لیست بنویسی. faire une liste. faire une liste توش بنویسی چی لازم داری چش. نباید erreur کنی، نباید اشتباه کنی. ne fais pas d'erreur. faire une erreur. Ah, j'ai fait une erreur. Je fais une erreur. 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 و برای اینکه بخوای بگی با فعل فعل بخوای بگی کسی رو میترسونی، توی کسی رو ترسیدن میشه peur. حالا faire peur à quelqu'un یعنی کسی رو ترسوندن. مثلا من میخوام بگم من اونو ترسوندم. je lui fais peur. faire peur هیچ پرپوزیشنی بینش نداره. je lui fais peur. tu me fais peur. منو ترسونی. tu me منو مفعولم. tu me fais peur. attends, tu me fais peur. mais d'accord. خب امیدوارم این ویدیو به دردتون خورده باشه که شک ندارم اینطوری خواهد بود و میتونه خیلی از جاها به کمک صحبت کردنتون بیاد. ولی این همه اصطلاح و یه دفعه‌ای سعی نکن فقط حفظ کنی، بلکه سعی کن چند تا رو انتخاب کنی، یادداشت کنی. این دفعه اینا برای این هفته، اینا برای هفته دیگه و هر کدوم اضافه کنی بهش و سعی کنی به هر ترتیبی شده توی تکالیفت توی کلاس ازش استفاده کنی تا تصحیح بشی و بتونی اعتماد به نفس رو در صحبت کردن و نوشتن بالاتر ببری که هدف این کانال و این ویدیو واقعا چیزی جز این نیستش. ممنون این ویدیو رو تا آخر نگاه کردی. اگه این ویدیو برات مفید بود، موثر بود، حتما لایک بکن و اگه کامنتی در مورد ویدیوهایی داری که دوست داری ساخته بشه میتونی توی کامنت ها بذاری. اگه سابسکرایب نکردی و زنگوله کنارش نزدی حتما این کارو بکن تا بتونیم بیشتر این جمعی که کنار هم هستیم برای یادگیری فرانسه اونو بزرگتر بکنیم. به امید روزهای روشن برای تک تکمون. شب و روزتون خوش. Bonne journée et bonne soirée et à la prochaine. Salut!